بسیاری شاید همین چیز رو فکر کنن که برای کموبار خوب بودن جثه بزرگ در کار است، ولی من با شما میگم واقعا جثه بزرگ ندارید، ولی جثه بزرگ آسان‌تر میشد. یعنی در کار است برای کموبار خوب. وقتی که به مسابقه میرفتم همین میدونستم که 15 روز در خانه نمیشوم و همین 15 روز 15 تا کرته برای شوهرم گزمول میکردم و جمع کرده میموندن. یکی شیموش رو خودش میکرد، دیگه کرته‌اش رو تیار میکردم، خوراک‌ها رو در خالدینک تیار کردم میموندم تا اینکه یکون به من معمای نتیاد. زندگی انسان ها اصلا از خود انسان ها وابستگی دارد، از کوشش، از تلاش، از زحمت، از مهنت پیش از همه. یعنی هر کس سازنده روزگار خودش است. وقتی که یک بار خدا رحمتی عبیدالله رجب من در کوچه دوشنبه واخوردم، گفت که زیبونیسو از همین شیخگی ما خفه نشدی؟ ما گفتم نه، فخر میکنم برعکس که شما منو فراموش نکردید و حاضر من همه گفتم مخفی نمیگوید و من راضی با شما نگفتید بدنگه. وای غزل زیبونیسو است. کدام زیبونیسو؟ چه کدام؟ همین زیبونیسوی خودمون. شاعر است زیبونیسو. رستم و یادی بود چه رستم ما اینجا چه دخل داره؟ چه دخل داره؟ زیبونیسو رستم و تمام دنیا میداند و کمان کش میزند بدنگه. هل بدنگه برای همین بعد و مثال دیگر آورد، خیلی نامش رو نمیگیرم، گفت که بسیار با من در تلفن در تماس بود و بسیار به من ناراضگی خودم. گفتم نه، من راضی بودم، چی قدری که توانید همین قدر درباره من شوخی کنید. از دوره هایی که اولین مرتبه قدم های خود را به جاده انتخاب نموده گذاشتید، برای شنونده های ما نقل میکردید. شمال ما رو با کمانم این طرف و اون طرف وای میکرد، میجنبوند و البته برای من دشوار بود، لیکن چه گویم همه خیلی ایستادم که باید که من توانم و سری آخرین بود که من 10 پروندم و دختر 8 به فکرم پروند و یک خول به من بای داد.